گاهی وقتا وقتی بالای یه قله میستی، وقتی از این بالا به پایین نگاه میکنی، یه حس عجیبی درونت شکل میگیره. حسی که آروم تو گوشت زمزمه میکنه شاید هیچ چیز اونقدر هم مهم نباشه. نه شغلی که داری، نه ارتقای بعدی، نه اینکه اصلا پوزیشنت چیه، نه اینکه چقدر درآمد داری یا نداری، و حتی نه نگرانی هایی که مدام تو ذهن ما در مورد آینده میچرخن. اینجا تو دل کوه همه اون صداهای ذهنی آروم میشن. آرامشی که اینجا هست گاهی انقدر عمیقه که حتی غمهای سالهای مهاجرت رو به نظر من برای لحظه کمرنگ میکنه. برای من بعد از این همه سال دوری از خانواده، دوری از خونه، دلتنگی همیشه یه حس عجیبی بوده. یه چیزی که شبیه سایه‌ای که همیشه همراهه. مثل خیلی از آدمایی که مهاجرت کردن، حس غربت همیشه جایی تو درون منه. اما کوه برای من همیشه یه پناه بوده، جایی که وقتی واردش میشم انگار زندگی دوباره ساده میشه، انگار دوباره خود واقعیمو پیدا میکنم. طبیعت یک قدرت عجیبی داره که انگار مدام بهت یادآوری میکنه که زندگی خیلی ساده تر از چیزیه که ماها پیچیدش کردیم. وقتی اینجایی گاهی دقیقاً یاد کودکیت میفتی. من خودم یادم اون روزایی که با خانواده میرفتیم یه روستایی یا توی دل جنگلی، ساعتها تو کوه، تو مراتع میگشتی، بازی میکردی، اصلا بدون اینکه خسته بشی، بدون اینکه اصلا معنی خستگی رو متوجه بشی، بدون اینکه نگران آینده بشی. اصلا انگار مفهوم آینده برات وجود نداشت. خب فقط زندگی میکردی. همیشه برام سواله که چطور میشه، چه اتفاقی میفته تو طول این مسیر که ما تمام اون لحظه ها رو، تمام اون احساسات رو فراموش میکنیم. چه زمانی وارد بازی میشیم که دیگه خود واقعیمون رو زندگی نمی کنیم. بازی که تو اون به قولی آرزوهای دیگرون رو دنبال میکنیم، یا شاید آرزوهایی که جامعه به ما القا کرده. حالا جامعه‌ای که خودش اصلا آسیب دیده است، جامعه‌ای که خودش زخم خورده است و خودش هم مثلا گم شده، ولی ما داریم همچنان بازی اونو ادامه میدیم. خب بعد ناگهان یه روز زندگی یه سیلی محکمی به صورتت میزنه. برا من از اون دسته از سیلی‌هایی بود که منو کوبون به زمین. همونجا فهمیدم که چقدر آرامش مهمه، چقدر لحظه هایی مثل همین لحظه ها با ارزشن. برای من اومدن تو دل طبیعت یه فضایی تو ذهنم میسازه که حاضر نیستم اونو با هیچ چیزی عوض کنم. سالهای زیادی از زندگیم احساس میکردم که دارم رویاهای دیگرون رو دنبال میکنم. وقتی وارد بازی رقابت میشی، وارد بازی فلان دانشگاه، فلان شرکت یا فلان شغل، کم کم متوجه میشی که خب این بازی اصلا هیچ پایانی نداره. اگه حواست نباشه ممکنه که تو این مسیر آسیب خیلی جدی به خودت بزنی. این ویدیو اصلا به این معنی نیست که الان من حالا به یه جایی رسیدم یا به اینجا رسیدم و دارم از بالا به پایین نگاه میکنم. اصلا فکر میکنم بیشتر از هر کسی خودم به این صحبت ها نیاز دارم. این حرفا رو برای خودم میزنم که هر روز به خودم یادآوری کنم چه چیزایی واقعا حال منو خوب میکنه. اگه قراره تو این دنیا کاری انجام بدیم، خب چرا کاری نباشه که واقعا از صمیم قلبمون عاشقشیم؟ چرا قرار باشه آرزوهای دیگران رو زندگی کنیم یا سعی کنیم شبیه آدمای دیگه خودمون رو درست کنیم؟ مهمترین سوال به نظر من میتونه این باشه که ما خب واقعا از زندگی چی میخوایم؟ تو فلسفه ژاپنی مفهومی وجود داره به نام ایکیگای. خیلی ها ایکیگای رو اینطور تعریف میکنن که چیزی که تو اون خوب هستی، چیزی که دنیا به اون نیاز داره، چیزی که میتونی از اون پول در بیاری و چیزی که در واقع دوستش داری. اما راستش رو بخواید من همیشه با بخشی از این تعریف مشکل داشتم، چون وقتی پای پول یا حالا به نوعی نیاز جامعه وسط میاد، باز هم ممکنه ناخواسته دنبال تایید دیگرون بگردیم و شاید دوباره تو همون بازی قدیمی
گرفتار بشیم، همون بازی بی‌انتهایی که گفتم. برای همین من دوست دارم ایکیگای ساده تر ببینم، جوری که واقعا خود ژاپنیا میبینن. ایکیگای در واقع همون چیزیه که کارهایی رو انجام بدی که در واقع حال دلتو خوب میکنه، کارهایی که با عشق انجامشون میدی. حالا میخواد قراره برات پول بیاره یا نیاره، یا جامعه بهش نیاز داشته باشه یا نداشته باشه، اینکه تو اصلا صبح بیدار شی یک قهوه رو با عشق برای خودت درست کنی، اصلا بری تو دل طبیعت، مگه قراره برات پول بیاره یا مگه قراره جامعه بهش نیاز داشته باشه؟ فعالیتی رو انجام بدی که خودت حال دلت بهتر میشه. برای من بخش بزرگی از اون بودن تو طبیعت بوده. کوها، مسیرهای جنگلی و مسیرهایی که هر بار چیز تازه‌ای درباره زندگی کردن به من یادآوری میکنن. اگه شما با دیدن این ویدیو لحظه آرامش گرفتید، خیلی خوشحال میشم تو این مسیر با من همراه باشید. شاید با هم بتونیم ایکیگای زندگی خودمون رو پیدا کنیم. شاید بتونیم با دیدن یه چنین ویدیویی به هم بتونیم کمک کنیم صرف کارهایی رو انجام بدیم که واقعاً و عمیقاً عاشقشون هستیم. مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودید و هر جا هستید از خودتون مراقبت کنید.